5G چیست؟ 5G احتمالاً آخرین اقدام برای کنترل ما بوده است. مدت‌ها است که یک برنامه کنترل ذهن بزرگ اتفاق افتاده است که در این مقطع تاریخ به اوج خود رسیده است. به قدرت عظیم رسانه‌ها، مافیای پزشکی و بانک‌ها فکر کنید. به کنترل آب و هوا، صنعت جنگ، صنایع غذایی، صنعت نفت، برنامه‌های واکسیناسیون، شیمی درمانی‌ها، ایجاد پرچم‌های دروغین، اخبار جعلی، بیماری‌ها، سوء استفاده‌های جنسی، جرم‌های سازمان یافته، فقر و موارد دیگر توجه کنید. فساد هرگز به اندازه امروز آشکار نبوده است. به زودی تمام اطلاعات ما در پایگاه‌های داده‌ها ذخیره می‌شود. ما برای خرید، استفاده از ماشین، رفتن به داخل خانه، پرداخت صورتحساب‌ها، دیدن عکس‌ها و پیام‌های خود 100% وابسته به کامپیوترها و هوش مصنوعی خواهیم بود. دیکتاتوری‌ها توسط AI یا همان هوش مصنوعی و گروه کوچکی از موجودات بیگانه و نیروهای تاریک کنترل می‌شوند. در آخر انسان‌های واقعی دیگر هیچ آزادی نخواهند داشت. ما کاملا به بردگی خواهیم افتاد و حتی خودمان متوجه آن نمی‌شویم، زیرا در آن زمان آگاهی ما کاملا کمرنگ شده و از بین رفته است. در نتیجه این بی‌حسی، افراد در 5G مطیع، بی‌تفاوت و دچار فراموشی می‌شوند. مردم برای مقاومت در برابر آنها بسیار بیمار و خسته خواهند بود و هیچ گونه جسارت و روحیه مبارزه طلبی برای مقابله نخواهند داشت. آنها اراده تفکر خود را از دست می‌دهند. از این رو دیگر علاقه‌مند و کنجکاو برای فهمیدن نخواهند بود و ظرفیت مغز آنها به حداقل ممکن کاهش می‌یابد. همه آنها معتاد و وابسته به مواد مخدر و کامپیوتر خواهند شد و به سختی قادر به انجام کارهای خود خواهند بود. از آنجا که جوامع در 5G با ترس کنترل می‌شوند، همیشه باید تهدیدی وجود داشته باشد. بنابراین همیشه یک تهدید وجود خواهد داشت. جنگ، بحران آب و هوا، شهاب سنگ، حمله بیگانگان و هر چیز دیگری که این ترس را ایجاد می‌کند. هرچه ترس بیشتر باشد، می‌توان سیستم را آسان‌تر کنترل کرد. 5G باعث می‌شود انسان کاملاً یک نواخت شود. تحت طلسم 5G ما به موجودات کاملاً قابل پیش‌بینی تبدیل می‌شویم. موجوداتی با مهارت‌های یکسان، هوش یکسان، دوست داشتن‌ها و دوست نداشتن‌های یکسان و مشابه و همینطور نیازهای مشابه. ما دیگر هیچ انتخابی نخواهیم داشت. تنها یک نوع موسیقی وجود خواهد داشت. تنها یک نوع هنر، یک نوع مد، یک نوع مدل مو، یک نوع زبان، یک نوع ارز، یک نوع مسکن و در نهایت برای هر چیزی یک نوع انتخاب وجود خواهد داشت. همه چیز از قبل برنامه‌ریزی خواهد شد، حتی مرگ. و باید بدانیم که در یک جامعه 5G پیرها برای هیچ چیز مفید نخواهند بود. پس در یک جامعه 5G طول عمر نیز بایستی پایین بیاید. اما 5D چیست؟ 5D راه خروج است. 5D به بعد پنجم اشاره دارد و بعد پنجم قلمرو واقعیت است که در این مقطع تاریخ بر روی بشریت گشوده می شود. بیداری جمعی در جریان است. تعداد بیشتری از افراد به واسطه فلش بزرگ خورشیدی از بعد سوم به بعد پنجم انتقال پیدا می کنند. پیشنهاد می کنم ویدیوی من را درباره فلش بزرگ خورشیدی در کانال یوتیوب من تماشا کنید. در واقعیت 5D قوانین طبیعی مختلفی وجود خواهند داشت. زمان و مکان معنی متفاوتی پیدا خواهند کرد. تلپاتی عادی می شود. در 5D مردم کاملا از قدرت خلاق ذهن خود آگاه می شود. در 5D ظرفیت مغز ما گسترش می یابد و ما در بالاترین پتانسیل قرار خواهیم گرفت. ما دیگر مطیع نیستیم، اما پاسخگو هستیم. ساختارهای قدرت و حکومت‌ها به شکل کنونی دیگر وجود نخواهند داشت. سیستم‌های سیاسی، نظامی و آموزشی و دیگر سیستم‌هایی که به شکل کنونی وجود دارند از بین خواهند رفت. زیرا طرز فکری که برای پذیرش یا نیاز به چنین سیستم‌های کنترل کننده‌ای لازم است دیگر وجود نخواهد داشت. در 5D اختراعات جدید زیادی به وجود خواهد آمد، زیرا دیگر از فناوری و علم برای کنترل و گمراه کردن مردم استفاده نمی‌شود، بلکه برای ارتقای کیفیت زندگی و ایجاد شادی و نشاط برای مردم استفاده می‌شود. نه تنها بشریت بلکه این سیاره تحت اثر 5D شکوفا خواهد شد.
دوباره اقیانوس‌ها تمیز می‌شوند، جنگل‌ها دوباره رشد می‌کنند و حیوانات از خطر انقراض نجات پیدا می‌کنند. قدرتمندترین ویژگی در 5D این است که مردم از وجود موجودات دیگر آگاه می‌شوند. وقتی از موجودات دیگر بدانید، دیگر به هر نامی آنها را به شما غالب نمی‌کنند و دیگر ترسی در شما نخواهد بود و نمی‌توانند دیگر بر شما حکومت کنند. در 5D مردم دیگر به دوگانگی فکر نمی‌کنند و یک صلح واقعی بر اساس این درک که همه ما برابر هستیم وجود خواهد داشت. به تفاوت‌ها نه به عنوان تهدید بلکه به عنوان زیبایی نگاه می‌شود. طیف گسترده‌ای از هنر، معماری و موسیقی وجود خواهد داشت. 5D یک واقعیت عاری از ترس است. از مرگ به عنوان یک توهم یاد خواهد شد. هویت ما دیگر به داشتن جسم وابسته نیست. سرانجام ما متوجه می‌شویم که واقعاً چه کسانی هستیم. موجوداتی جاویدان و روح‌هایی که بر روی بدن قرار گرفتند تا زمانی که بدن بمیرد و به مکان دیگری بروند. وقتی ترس از مرگ وجود نداشته باشد، دیگر نیازی به کنترل نیست. وقتی نیازی به کنترل نباشد، بشریت آزاد خواهد شد. بنابراین 5G و 5D دو دیدگاه بسیار متضاد در ظاهر و واقعیت هستند و در نهایت انتخاب با ماست. به دست آوردن آگاهی و انتخاب 5D و یا خوابیدن و ماندن در ماتریکس و انتخاب 5G. لطفاً ویدیوهای دیگر من را در کانال یوتیوب من تماشا بفرمایید. سابسکرایب را فراموش نکنید و مطالب من را با دوستان خود به اشتراک بگذارید. سپاس از همراهی شما.